سلام CleverVid عزیز، من امیرم و خوشتون به ویدیو جذاب و حال و البته بازم آموزنده دیگه. امروز می‌خوایم توی این برنامه توی این ویدیو این رو بررسی کنیم که چطوری میتونیم توی نرم افزار فیلمورا بیایم یه تایمری مثل این که این بالا می‌بینید بسازیم و اون رو توی ویدیوهامون توی کلیپ‌هامون استفاده بکنیم و هم ویدیومون رو جذاب‌تر بکنیم، هم کلیپمون رو جذاب‌تر بکنیم و هم به مخاطبی که میاد اون ویدیو رو میبینه، اون کلیپ رو میبینه، بهش بگیم که چقدر طول میکشه که این ویدیومون به پایان برسه و بدونه که چقدر از اون ویدیو از اون کلیپ باقی مونده و کی به اتمام میرسه. اگه میخواین درباره این موضوع اطلاعات پیدا بکنیم و بدونید که چطور میشه این کار رو انجام داد توی نرم افزار فیلمورا، حتما ادامه ویدیو رو با من همراه بشید تا اطلاعاتی درباره این موضوع پیدا بکنید. خب حالا قبل از اینکه بریم ویدیومون رو شروع کنیم، اگه تو کانال ما سابسکرایب نکردین حتما گزینه سابسکرایب این زیر رو بزنین و زنگوله کناریش رو هم روی گزینه آل قرار بدین تا درباره این نوع موضوع ها اطلاعات زیادتری از قبل پیدا بکنین. حالا بریم یه آیتم کوتاهی از کانال CleverVid مشاهده بکنیم و برگردیم بیایم برنامه رو شروع کنیم. بریم 3 2 1 بریم. خب دوستان، حالا قبل از اینکه بریم و من به شما بگم که چطوری باید این تایمر رو در نرم افزار فیلمورا بسازیم، میخوام یه توضیح مختصری درباره این بدم که ما میخوایم چیکار بکنیم. توی نرم افزار فیلمورا ما این قابلیت رو نداریم که بیایم از داخل نرم افزار فیلمورا یه تنظیمات رو انجام بدیم یا حالا یک چیزهایی رو اضافه بکنیم به پروژمون و بتونیم از اونها در ساخت تایمر استفاده بکنیم. یعنی کلا این ویژگی در نرم افزار فیلمورا وجود نداره. ولی در نرم افزارهای پریمیر و افتر افکت این قابلیت هست و شما میتونید که بدون نیاز به هیچ تایمری بیاین در خود نرم افزار یک تایمر برای خودتون بسازین. حالا ما که اون دو تا نرم افزار رو نداریم و نرم افزار فیلمورا رو داریم، پس باید چیکار بکنیم؟ شما میایین یک تایمری رو فیلم برداری میکنیم و اون فیلم رو میبرین توی نرم افزار فیلمورا. حالا بهتون میگم که چطوری میتونین این کار رو انجام بدید. صفحه اول گوگل رو باز میکنین. خب این صفحه اول گوگل، یا اینجا مینویسین یا اینجا مینویسین که آنلاین تایم، بعد اینتر رو میزنین که بریم این صفحه رو برامون باز بکنه. این اولین سایت که نوشته www.timeanddata.com، این رو داست کلیک میکنیم و open link in new tab رو میزنین که در تب جدید باز بشه. خب وقتی این صفحه براتون باز شد، شما میایین در این قسمت که مشکی تود هستش روی تایمرز کلیک میکنیم و اینجا استاپ واچ یا تایمر رو انتخاب میکنین. استاپ واچ اینه که شما بیاین از ثانیه 0 شروع بکنین تا حالا یه ثانیه برین و این تایمر اونه که شما بیاین یک حالا ثانیه رو انتخاب بکنین، مثلا 2 ثانیه، مثلا 20 ثانیه یا مثلا 1 دقیقه، بیان اون رو انتخاب بکنین و از اون بیشتر بیاد به کمتر. من که سعی میکنم از این تایمر استفاده بکنم. خب روش میزنم، بعد که زدم این صفحه برای من باز میشه که اینجا من میتونم روی این تایمر که اینجا هست کلیک بکنم و اینجا زمانش مشخص کنم، ساعت، دقیقه و ثانیه. من ثانیه رو روی 25 ثانیه میزدم. خب و دان رو میزنم، این میبینین که شد 25 ثانیه. خب قدم بعدی چیه؟ قدم بعدی اینه که شما بیاین در داخل نرم افزار فیلمورا در این قسمت ریکورد رو بزنین و اینجا ریکورد پی سی اسکرین رو بزنین. بعد اینکه زدین اون برنامه فیلمورا بسته میشه، یعنی میره پایین و این صفحه میاد بالا و یک صفحه به این شکل شما اینجا میبینید. در این قسمت شما این رو از فول اسکرین میزنین روی کاستم و اینجا این گوشه ها رو میکشین و میارین دور این تایمرمون، از اینجا اینقدر، پایین هم اینقدر، اینجا میذاریم و گزینه رکورد رو روش میزنیم. بعد اینکه زدین این تایم معکوس رو شروع میکنه و الان داره ضبط میکنه. من الان استارت رو میزنم و میبینین که این تایم من از بیشتر میره به کمتر، یعنی
کمتر میشه 16 15 و منتظر میمونیم که این به پایان برسه. بعد اینکه به پایان رسید شما میاین چیکار میکنین؟ اون نرم افزار که داشتیم باش ضبط میکردیم رو میبندیم. یعنی میاین اون صفحه‌ای که داشتیم رو، اون صفحه گوگل رو که داشتیم رو میبندیم و این صفحه رو میبینین. اینجا روی این گزینه اینوری میزنین و ویدیومون چی میشه؟ استاپ میشه. ما الان اون کار رو انجام دادیم. الان ما به چی نیاز داریم؟ ما اون کار رو که انجام بدیم اینجا یه ویدیویی رو میبینیم که اگه من روش دابل کلیک بکنم میبینی که ثانیه‌ام رو برای من ثبت کرد. ما الان به چند تا چیز نیاز داریم. یه دونه بک‌گراند نیاز داریم. خب من اون فایل بک‌گراندم رو هم اینجا آوردم. خب الان باید چی کار بکنم؟ من این فایلم رو دراگ دراپ میکنم اینجا و میارم اینجا و این رو از این گوشش میکشم تا چند ثانیه بود؟ 25 ثانیه. 25. این که به 25 ثانیه رسید بعد میام این فایل تایمرم رو اینجا میادم، اینجا این رو میزنم. میام اولین کاری که میکنم این تایمرم رو اون اول آخرش رو حذف میکنم. یعنی میام از اینجا کات بکنم، این اولش رو دلت. خب بعد کجا آخرشه؟ اینجا پایانه. آره دیگه اینجا پایان میشه. اینجا رو هم کلیک میکنم و دلت رو میزنم. خب الان ما کار بعدی که میکنیم چیه؟ اینه که روش دابل کلیک میکنیم و در این صفحه که باز شد روی کاستمایزینگ کلیک میکنیم و اینجا شما میاین مولتی پلی رو میزنین. خب همونطور که دیدین صفحه سفیدمون رفت. من تایمو کوچیک‌ترش بکنم. خب بیا اینجا این سایز پروژم رو هم من تغییر بدم 16:9 باشه. اینم فول اچ دی. اوکی اینم تغییر کرد. الان من تایمرم رو هم اینجا دادم، اینم اینجا قرار میگیره. بعد الان بریم یه دونه پلی بکنیم ببینیم چطوریه. 24 23 22 21 و اینطوری داره میره. خب برای اینکه بهتر مشخص بشه شما میایین یه دونه شیپ پشت این تایمرتون میندازین. خب ما برای اینکه بتونیم اون شیپ رو بیاریم چیکار میکنیم؟ روی تایتل میزنین و یک تایتلی رو برای مثال این تایتل رو میارین اینجا قرار میدین. البته اینجا نه، زیر این لایه، یعنی این لایه میاد بالا، این تایتل میاد این پایین و این اینطوری باز میشه این تا اینقدر. روش دابل کلیک میکنین و این صفحه که براتون باز شد روی ادوانسد میزنین. در قسمت ادوانسد شما میایین این لایه های اضافی رو پاک بکنین، همه لایه ها رو پاک میکنین. خب و از اینجا شما روی این گزینه کلیک میکنین ادیت شیپ. اینجا ادیت شیپ یک مستطیل میارین، مستطیلی رو که آوردین میاین در این قسمت سمت چپ. خب من اینا رو ببندم که شما راحت‌تر ببینین. اینم بستشه، اینم بستشه، اینم بستشه. ما اینجا چند تا گزینه داریم. فیل تکست با اون کاری نداریم میبندیم، تکست بوردر کاری نداریم میبندیم، تکست شادو کاری نداریم اونم میبندیم، شیپ فیل رو میذاریم میمونه و شیپ بوردر رو میذاریم میمونه. خب میایم شیپ فیل روش میزنیم که اینجا باز بشه تنظیماتش. در قسمت کالر میایم این رو یک رنگ خوشگلی مثل این میزنیم. خب و بوردرش رو، یعنی این شیپ بوردرش رو هم میایم مثلا میذاریم قرمز. بعد که این کارو کردین کمی سایزش رو بزرگتر بکنین دیده میشه. اوکی این رو رنگش رو تغییر بدم به آبی. اوکی اینم از این. الان میایم چیکار میکنین؟ اوکی رو میزنین دیگه، با این هم کاری ندارین. خب بعد اینکه شما اومدین اون رو زدین میاین این شیپمون رو پشت این تایمرمون قرار میدیم و سایزش رو با سایز این تایمرمون یکسان میکنیم و بهتر بگیم که این کار رو میکنیم. من رنگش رو تغییر بدم. خب رنگش رو هم تغییر دادم به بنفش.
یک کمی هم از این مربع زرده میکشم داخل که این گوشه هاش هلالی شکل بشه. اوکی. الان اینم از این مدل. این خط تایملاینمون رو ابتدا قرار میدیم و این پلی رو میزنیم. میبینیم که یک تایمر برای خودمون ساختیم که شما هم میتونید از این تایمر ها بسازین. حالا یه نکته رو اینجا بگم درباره این سایت. ما اینجا که داشتیم زمان رو میگرفتیم در این قسمت، یعنی اینجا دو تا گزینه داریم، یه دونه آنلاین تایمره، یه دونه آنلاین استاپ واچ هستش. اگه آنلاین استاپ واچ رو بزنین میتونین اینجا همونطور گفتم از صفر شروع میشه میره حالا به ثانیه های بالاتر به دقیقه های بالاتر، میتونین این کار رو انجام بدین. اینجا شما بیاین همون کاری رو که گفتم انجام بدین، یعنی برین توی نرم افزار فیلمورا رکورد پی سی اسکرین رو بزنین و بیاین اینجا این کادر رو انتخاب بکنین، استارت رو بزنین و این زمان شروع به ثبت کردن بشه که این دقیق تر نمیشه. گفتم که این نکته رو هم آخر ویدیو بهتون بگم، شاید به دردتون بخوره. خب این ویدیو هم به پایان رسید. امیدوارم که مطالبی که توی این ویدیو توی این برنامه به شما گفتم مفید واقع شده باشه. باز از شما میخوام اگه تو کانال ما سابسکرایب نکردین حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله کناریش رو هم روی اولین گزینه یعنی آل قرار بدین تا وقتی من ویدیو آپلود کردم نوتیفیکیشنش برای شما ارسال بشه و شما بیاین اون ویدیو رو تماشا بکنیم و اطلاعات بیشتر درباره این نوع موضوع ها پیدا بکنید. دیگه مطلبی باقی نمونده. شما رو به خدا میسپارم. یا حق و خدا نگهدار.